وقتی که ما پایار این جسم که جابجا ساخته میرسه میایم به خاطر دیوال این جسم دیوالا رو ما جابجا میکنیم که به خاطر دیوالا این جسم شما میایم در کماند یا در تول باکس میایم در تول باکس جسم در تاب دیزاین در دیزاین جسم شما میایم بالای وال دبل کلیک میکنیم دبل کلیک کردین جسم در یک قسمت جیومتری اند پوزیشنینگ فان میکنیم در یک قسمت جسم براتون گفته بودم که در وال تاپ کسی جسم اینجا شما دو آپشن دارین یک آپشن دارین که not linked و دیگه آپشن دارین جسم که second floor home plus 1 که براتون تفاوت شما براتون گفته بودم که اگر not linked بگیرین شما میتونین که قرار ارتفاع مشخصی بگیرین یعنی مرتبط با ارتفاع یک منزل نمی باشه اگر شما برش بگین که مثلا second floor جسم این باز ارتفاع مکمل برات میگیرن باز میگه اگر از ارتفاع مکمل چقدر پایین باشه باز ما اندازش تطبیق میکنیم این نظر به استفاده شماست که با کدام شکل کار میکنیم در این قدم اینجا ما میتونیم که بس بگیم که not linked در not linked اینجا ارتفاع دیواله ما برش خود ارتفاع دیواله برش مشخص میکنیم که ارتفاع خود دیوال اینجا چقدر بود از ما ارتفاع تعمیر اینجا 315 بود 50 سانتی متر اینجا ارتفاع گادر بود که 3.15 منفی 0.265 میه پس ارتفاع دیوال ما که 2.65 میه و در یک قسمت میگه از سرفیس پایینی یا در قسمت فینیشینگ فلور منزل اول آیا ارتفاع داشته باشه یا نداشته باشه ما اینجا با دیوال ارتفاع دادن نمیتونیم که ارتفاعش هم باید بگه پس صورت صفر میمانیم و در یک قسمت اینجا شما که انتخاب کردین اگر شما خواسته باشین اینجا که خود دیوال اینجا تحت یک مایلان باشه شما ضرورت به این دارین اینجا که دیوال تون به شکل جوزنقه باشه که قسمت پایین دیوال باشه قسمت بالایش نظر به استفاده شما هست که در کدام قسمت استفاده میکنه به نظر به این پروژه که اینجا ما می سایه مستقیم و بعد اینجا در این قسمت بالای استراکچر بس کلیک میکنیم تکنس اینجا برش انتخاب میکنیم که تکنس برش ما چقدر میگیریم ضخامت دیوالار اینجا ما 35 سانتی گرفتیم پس اینجا برش میگیریم که 0.35 و بعد اینجا در یک قسمت شما میتونید که نوعیت مواد هم از خود از این دیوال مشخص کنین که اینجا بر اساس می جنریت استراکچر برش میوانید اگر از خش باشه شما برش میگیرید که بریک استراکچر این انتخاب میکنین چون از خش ما استفاده میکنیم پس به این انتخاب کرده بعد اینجا شما میایین در مدل اینجا اینجا اوورراید سرفیسز همین به خاطر سرفیس های اینجا رنگ مشخص میکنی که در یک قسمت که اینجا سایه اکستریدر شست این داخلیش نشان میده و یک قسمت های محیطش هست و یک قسمت داخلش هست قسمت محیط خود دیوال که تکنس 35 سانتی پورا که هر رنگ که شما بگیرید که مهم نیست چون که داخل ساختمان کور میشه صرف اندازه رنگ داخلی و خارجی رو شما میتونید که رنگ مشخص بگیرید که به این اساس اینجا شما میتونید که یا رنگ داخل و بیرون یک رقم بگیرید یا متفاوت بگیرید دارم ما میتونیم که در قدم اول هر دوش یک رنگ بگیریم که در دوش استاک و یلو رفت بگیریم و دیگه شما میشه استاک و یلو رفت باز اگر شما خواسته باشین که رنگ داخل تعمیر یک رنگ بگیریم و رنگ خارج تعمیر دیگر رنگ بگیریم با شما میتونید که رنگ خارج تعمیر در این قسمت شما مشخص کنین و رنگ داخل اتاق اینجا از یک قسمت حال اینجا داخل بیرون یک رنگ انتخاب میکنیم با این اساس اینجا بیرون شما انتخاب میکنین و بعدا شما میتونید که با این استراکچر بیارینگ برش لیر هم مشخص کنین که لیر شما براتون روزگار براتون گفتم اینجا که اوکی میکنیم میایم در داکومنت در لیرز اینجا لیر سیتینگ میایم در لیر سیتینگ اینجا برش میگیم که نیو وال و بعدا برش میگیم که برش بگیم که اوکی و بعدا هم برش بگیم که اوکی حالا پس اینجا شما بالای وال بین دبل کلیک کنین این مشخصات را قبل موجود کردیم شما میتونین که دیگه قسمت به استراکچر دیگه قسمت باز بگیم اینجا که 35 سانتی وال این انتخاب میکنین و بعدا در بخش فلور اند سکشن اینجا دیگه قسمت وقتی که اگر قطع بگیریم به کدام رنگ نشان داده شما این کلش اینجا ما به شکل بلک میگیریم وقتی که مشخص کردین برش میگین که اوکی حال اینجا در این قسمت اینی که از دیفالت سیتینگ هست اینی مربوط به کماند دیوال میشه اگر شما ضرورت به این داشته باشین که یک دیوال سرکلر ضرورت داشته باشین شما این انتخاب میکنین اگر دیوال مستقیم ضرورت داشته باشین این انتخاب میکنین
اگر دیوال ضرورت داشته باشن که شکل ترابیزویدال باشه یا توزنخواه باشه از این انتخاب بکنیم و اگر دیوال به شکل کراس باشه یا شکستگی نداشته باشه به شکل پولیلاین باشه شما از این قسمت انجامی انتخاب میکنید که پولیگونال یا به شکل چند زولی باشه. نظر به این پروژه است شما ضرورت به یک دیوال دایروی دارین و یک دایره مستقیم دارین، دیوال مستقیم دارین. شما میتونید که در قدم اولی است بالای زی کلیک کنین به این قسمت استریت و سرکولار کاست یا کارت کاست. اینجا شما دو وکتور دارین. با مجرد که بالای زی شما کلیک کنید اینجا براتون آپشن‌های دیگه براتون میاد. یک شکل مستقیم است، یک شکل زیگزاگ است، یک شکل رکتانگل است که مثلا به شکل مستطیلی کار داره یا مربعی کار داره یا مربع یا مستطیلی تحت یک زاویه. چون دیوالا که دیگه ارتباط داره شما زمین قسمت دیوال بگیرید که به شکل پولیلاین باشه و بین ترتیب اگر شما ضرورت به دایروی داشته باشین جسد بالای زی وکتور که کلیک می‌کنید اینجا بر شما میگه که شما دیوال دایروی را یا کرو یا منحنی را با کدام شکل کار دارید که مرکزش شما بفهمین، سه نقطهش بفهمین یا دو نقطه مماس بفهمین و یک نقطهش بفهمین. این نظر به حالت هندسی پروژه شماست که نظر به کدام شکل شما انتخاب میکنید. با این اساس میشه من در قدم اول خود در قسمت استریت می و پولیلاین انتخاب میکنم. حال نیست من شروع دیوال نیست این از این قسمت میکنم از وسط و این قسمت نیست یک آپشن دیگه شما دارین که outside face center و inside face. همین جایی که شما کلیک میکنین همین نقطه outside تان است، نقطه inside است یا نقطه center است. سیس یعنی نقطه با خاطر موقعیت گذاری یا ترسیم پروژه تان مثلا شما اینا مشخص کنه میکنید. اگر شما مثلا خواسته باشین که مثلا این رو اوت رو نگیرین سنتر رو بگیرین شکل ساده شمی است که شما مجبورین که سنتر. اگر شما خواسته باشین که outside و inside بگیرین هم میتونین کدام مشکل نیست. اگر ما این سنتر بگیریم مثلا باز ما مجبور که در سنتر زی یعنی در خط محور خنثی دیوال باید ما کلیک کنم. اگر انساید بگیرم باید ما در این نقطه کلیک کنم. اگر اوتساید بگیرم باید ما در قسمت انجامی یا خارجیش باید ما کلیک کنم. حالا اینی که سنتر گرفتیم ما باید در وسط از کلیک کنم. در این قسمت که کلیک کنیم با استقامت حال می‌بینید که نظر به پروژه ما کاست تا این قسمت ما دیوال داریم. و وقتی که شما از پولیلاین گرفتین ضرور نیست که باز در نقطه آخری در انجامش کلیک کنین. در سنتر کلیک کنین بعد از به شکل وای بین یا ایکس بین بازو که دیگه خودش آتش میشه. در این نقطه کلیک میکنی حالا نیست میره به شکل ادامه میتیش تا آخر تا مرکزی کلیک میکنی باز به این ترتیب میشه در این قسمت کلیک میکنی یا تا قسمت انجامی رایت کلیک میکنی بس میگی که اوکی. حالا نیست سعی کنین که نقاط انجامی که دیگه نیست چی شد واسه دیگه کسی نیست دیوال 35 سانتی جیسے ما در این قسمت داریم. در اینجا می جیسے ما این انتخاب میکنیم از این قسمت انتخابش میکنیم جیسے میایم تا به نقطه وسط رایت کلیک برش میگیم که اوکی. با مجرد که در وسط کلیک کنید خودش اتوماتیکلی جیسے میره چی میکنه وصل میکنه. یعنی شکستگی رو به شما باز نشان نمیده، مختصرش به شکل بازخوردگی براتون رو نشان میده. با این ترتیب این جیسے شما در این قسمت کلیک میکنید میایید تا قسمت مرکز رایت کلیک اوکی. به این ترتیب یه دیوال 35 سانتی است و در یک دیوال 35 سانتی دیگه هم ما داریم که در این جایی که ما کالما داریم جیسے داریم که ما دیوالای اساسی ما داریم که یک کلیک در این قسمت میکنید جیسے به این ترتیب جیسے میایید تا به این قسمت رایت کلیک اوکی. با این ترتیب جیسے یک دیوال دیگه داریم جیسے در این قسمت در اینجا کلیک میکنین بعد رایت کلیک و اوکی. اینجا هم جیسے ترتیب و یک دیوال دیگه هم شما اینجا دارین البته این هم دیوال 35 سانتی است. از مرکزی کلیک میکنین جیسے تا به مرکز کالم دیگه رایت کلیک میکنین جیسے برش میگین که اوکی.